پیش از همه خداوند یکتا قادر به همتا را سپاسگزاریم و به اهل عائله و خویش نزدیکان هیئت محبوسان منتداری خود را بیان میکنم و همه ما شما میدانیم که در تاجیکستان سخن حق این سود شدگی است. آدمی که حق میگه مانند زلیخا که و اذا غلبت الابواب و قالت هیت لک، و زمانی که از زلیخا درها را بست و قالت هیت لک و گفت که با یوسف بیا گناه بکن و یوسف چی گفت؟ معاذ الله، پناه به خدا. و همه ما شما میدونیم که کسی که به سخنهای رحمانوف لبی نگه و حرامخوری و حرامکاری رحمانوف اگر نروه باید چی بگم؟ معاذ الله، پناه به خدا بگود. داخل یا زندان میشه اگر کسی گفت. مانند که سالی گذشته استاد شهید عمرعلی قوت دمی شهید ترکیه کشته شد برای چی که گفت معاذ الله، پناه به خدا. مقصود ابراهیموف کارچه زدنش و بردن زندانش کرد برای چی؟ گفت معاذ الله، پناه به خدا. و این هیئتی اعضای حزب نهضت هم معاذ الله، پناه به خدا گفتن. گپی امام علی گپی پیانسکایی ماشینی که نگرفتن داخل زندان شدن و اینجا کودکای معصوم بگناه و اینجا زنها آمدن. باید ما شرم ای که در میدان امروز زنها میبرند کودکها میبرند، ما میترسیم جگا میشیم. تو کجا را جگا میشیم؟ تو کجا را میرین؟ حتما روزهای آزادی را انشالله ما میبینیم، ولی تا روزی میبینیم باور کنید شاید که هزارها داخل زندان بروند، شاید هزارها برا. چخیلی که در روسیه کشته استن، در روسیه بچه های یاش جوان یاش خونه کشته استن. یگان تیوا برزید امام علی نبود، یگان تیوا گپی حق نگو، فقط برای زندگی رزق روزیشون بدن کشتن شد. انا کسی که با این بدبختی امام علی، با این ناکس نالایق، با این وطن فروش خواهین کسی لبای میگه، باور کنه جزای سخت هم در دنیا میبینن در قیامت. باید که ما دایره فرنده این قانون هایی که امام علی برای یگان تا مخالف نکنیم. الیس الله به احکم الحاکمین، خداوند میگه که ما بهترین حکم کننده ایم. ما باید که با قانون خدا عمل کنیم. این قانون های یگان در دایره اسلام، در دایره شریعت، در دایره ملت دوستی، مردم دوستی و مسلمانی نه. باید که ما در این قانون های راضی نباشیم، با میدان ها ببرایم. ما طرفدار میدان هاییم که جوان های تاجیکستان ببرایم، نه که فقط سخنشان سخنی حق باشه، نه که از ظالم و یک وطن فروش ملت فروش و یک قوم پرست باید سخن کنیم. اون میدانای نه که امروز میبرین سببش نمیدونیم برای چی برآمدگی شرمنده بار. اون میدانا نه، میدانایی که باید هدف بدونی برای چی برآمدگی. هدف یعنی سرنگون کردن وطن فروش ظالم قاتل دل یوگاش رحمان امام علی شریف بود. این که جوانان ان شاء الله میبرین سرنگون میکنن. و اون نفرایی هم که در میدان برآوردگی امروز کوکله‌واری میمونهشون هیچ غم نه، اونا هم سربازای ما میشن. و همون جوانایی که در میدان ها برآوردگی شده اصلا امروز در میدان راست ایستادن یاد بگیرن دوام شما میکنه. و همون جوانا سرنگون میکنه. در آخر گفتنم برادرای عزیز، هموطنای عزیز، تماشا نکنین ای پسی ویدیو ای پسی درها. همه ما شما مسلمانیم. صفت ناترسی و صفت ایمانداری فقط در مسلمانی است. مردک صفت ناترسی و بغیرتی را دارد. امروز کودکای اینجا معصوم بگناه زنها آمدگی ما پشتی ویدیو تماشا بینیم، پشتی درها و در خونه شیشتگی تماشا بینیم. این صفتون را پرت این برادرای عزیز. بعد این رحم‌آقل اولاد حکومت راههای بدبختی را رفته است، دارن راههای شکست سرنگونیشون را قدم میزنن. ای تمام شما خواهش داریم که فقط خف نکنید. خف کردن، خاموش ایستادن، ترسیدن شما را هلاک میکنه، ای بای میبره. و ما علینا الی البلاغ المبین.